سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم امروز رو هم به خوبی پشت سر گذاشته باشید و در صحت و سلامت کامل باشید. پروردگارا به زندگیم برکت ببخش و ذهنم را روشن کن. روزی را که پیش رو دارم به تو می سپارم. با هر کس و هر موقعیتی که روبرو می شوم برکت ببخش. از من انسانی بساز که خودت می‌خواهی تا کاری را انجام دهم که تو می‌خواهی. خدای مهربانم به درون قلبم نفوذ کن و همه خشم، ترس و درد درونم را دور کن. روحم را جانی تازه ببخش و ذهنم را آزاد کن. خدایا شکر برای همه چیز. دوستان عزیزم، با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما راهنمایی میکنه. گر من از باغ تو یک میوه بچینم چه شود؟ پیش پایی به چراغ تو ببینم چه شود؟ یا رب اندر کنف سایه آن سرو بلند، گر من سوخته یک دم بنشینم چه شود؟ آخر ای خاتم جمشید همایون آثار، گر فتد عکس تو بر نقش نگینم چه شود؟ واعظ شهر چو مهر ملک و شحنه گزید، من اگر مهر نگاری بگزینم چه شود؟ عقلم از خانه به در رفت وگر می این است، دیدم از پیش که در خانه دینم چه شود؟ صرف شد عمر گرانمایه به معشوقه و می، تا از آنم چه به پیش آید از اینم چه شود؟ خواجه دانست که من عاشقم و هیچ نگفت، حافظ ار نیز بداند که چنینم چه شود؟ خب دوستان، باید بگم این غزل رو حافظ بعد از اینکه خواجه تورانشاه به وزارت رسیده بود در تعریف و در واقع تقاضای حمایت خودش سروده و در این غزل به یار و محبوبش میگه از اون همه دارایی و بزرگی شأن و مقام تو چیزی کم نمیشه اگر یک کم از اونها رو به من ببخشی. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه به نظر میرسه شما همیشه طوری زندگی کردید که به سختی، رنج و درد عادت کردید. الان هم خواسته شما خواسته خیلی عجیبی نیست و با کمی درایت، با کمی زرنگی میتونید چیزی که در ذهن دارید رو به نتیجه برسونید. و یادتون باشه برای تغییر شرایط فعلی باید دچار ناامیدی نشید. خودتون رو دست کم نگیرید. زندگی یک واقعیت هست و یک تجربه بی بازگشت که برگشتی نداره و باید از اون نهایت استفاده رو ببرید. زندگی با اگرها، با اماها، با ای کاش و آرزوهای دور و دراز حاصلی جز گذر عمر برای شما نداره که اون هم خب باز بیفایده است. و اگر خیلی از افراد، خیلی از نزدیکانتون در برابر کارهای شما، در برابر تصمیمات شما سکوت میکنن، دلیل بر رضایت اونها از رفتار و اعمال شما نیست. اونها منتظرن تا خودتون تصمیم بگیرید، تا خودتون به یک نتیجه مثبتی برسید. پس بهتر فرصت رو از دست ندید که این از دست دادن فرصت برابر هست با پشیمونی. و دوستان، در مورد نیتی که دارید، در مورد هدفتون و چیزی که در ذهنتون هست، حافظ میگه این نیت با بیتابی، بی‌حوصلگی و عجله مغایرت داره. باید صبوری بکنید چون مصلحت شما در این صبر هست که یک سری اتفاقات، یک سری پیش زمینه های نیاز هست که اونها باید انجام بشه تا نتیجه نیتتون رو بتونید بگیرید.
دوستان اگر نیت تغییر شغل یا تغییر مکان داشتی، در حال حاضر بهتون توصیه نمیشه. بهتره به یک زمان بهتری اون رو موکول بکنید. و دوستانی که برای بیمارشون نیت داشتن، باید بگم حال بیمارتون تغییر چندانی نمیکنه و در حال حاضر به همین حال باقی خواهد موند. حافظ میگه شما فکر میکنید آدم بدشانسی هستید، کسی هستید که موقعیت ها رو از دست میدید، با بدبیاری مواجه میشید و خیلی وقتها در معامله هاتون و در کارهاتون با ضرر مواجه میشید. چاره کار شما در صبر و تلاش بیوقفه هست. دست از ناامیدی بردارید. انقدر با خودتون از کلمات منفی استفاده نکنید. اینقدر نگید من بدشانسم، من کارام انجام نمیشه، من آدم خوششانسی نیستم. استفاده از این کلمات منفی این موج منفی رو در شما ایجاد میکنه. به جاش از کلمات مثبت استفاده کنید. من میتونم، من از پسش برمیام، برای من زمان هست، هنوز زمان مناسبش فرا نرسیده. با خودتون این جملات رو تکرار بکنید و این ارتعاش رو به کائنات صادر بکنید که شما میتونید و از پسش برمیاد و منتظر اون زمان مناسب هستید. ناامیدی مثل یک زهر کشنده هست که تلاش شما رو از بین میبره، که زندگی شما رو از بین میبره. شما هم اگر این یأس، این ناراحتی و ناامیدی رو تقویت بکنید، مطمئن باشید که اوضاع از اینی که هست بدتر میشه. پس با اراده قوی، با حوصله، با دقت و صبوری همین امروز تصمیم بگیرید و مطمئن باشید که موفق میشید. به جای اینکه دست به دامن این و اون بشید، یک هدف رو برای خودتون در نظر بگیرید، اون رو انتخاب بکنید و بهش جامه عمل بپوشونید. در راه هدفتون قدم بردارید. شاید شما جز اون دست از افرادی باشید که دوست دارن با یه دست چند هندونه بلند بکنن. یک هدف مشخص رو در نظر بگیرید، برای اون هدف مشخصتون برنامه ریزی بکنید و شروع بکنید کارتون رو. به این هدف که رسیدید، برای خودتون هدف جدید در نظر بگیرید، کار جدید در نظر بگیرید و مرحله به مرحله سعی کنید پیش برید. دوستان اگر نیت خرید و فروش هم داشتید، باید بگم خرید براتون خوبه، اما فروش در حال حاضر به صلاحتون نیست. در مورد ازدواج و طلاق هم باید بگم هر دو براتون اتفاق خواهد افتاد. حافظ دوستان یه شخصی در نزدیکی شما هست که یک ظاهر خوب، موجه و در واقع فریبنده داره، چرب زبانی زیادی داره. این شخص کمی چاق، با موهای مشکی، ابروهای پهن هست که مثل یک مار خوشخط و خال منتظر ضربه زدن به شما هست. بهتره حواستون رو جمع بکنید که خدایی نکرده از سمت این شخص آسیب نبینید. اوضاع زندگیتون رو به بهبود هست. بهتر با بگو مگوهای بیجا این اوضاع خوب و آروم رو خراب نکنید. به زودی اتفاقات خوب براتون رقم میخوره. به موفقیت هایی که دارید خواهید رسید. اما همه چیز همونطور که گفته شد به تلاش شما بستگی داره، به اینکه دست از ناامیدیتون بردارید و انرژی مثبت رو در خودتون زنده نگه دارید. با افکار منفی ذهنتون رو پر نکنید و فکر نکنید که آدم بدشانسی هستید. دست از تلاشتون بر ندارید. برای اهدافتون برنامه‌ریزی بکنید و بدونید که شما توانایی انجام این کار رو دارید. رفقای جان، ممنونم که تا پایان این فال با دل و جان همراه بودید. حافظ زبان دل هاست. هر بیتش نوری برای دلهای جویای معنا. اگر این فال با حال دلت همراه شد، بدون که یک نشونه است. نشونه ای از آسمون دلت. دعوتت میکنم فالهای دیگه کانال رو هم ببینی. هر کدومشون قصه ای دارن. پیامی، نوری، یا شاید پاسخی که مدت هاست دنبالش بودی. فراموش نکن تو لایق آرامشی که حافظ همیشه در غزلهاش ازش صحبت میکنه.
تا دیدار بعد با دلی سبک، نیتی روشن و امیدی در دل. بدرود.